اگه یه رنگ ساژ سرد میخوای اما پایه موهات پایینه و موهات تو پایه 7 تا 8 دکلور استوب کرده، با این تکنیک بدون آسیب پایه موهات رو 1-2 درجه بالاتر ببر. روی موهای نمدار برای لیفت پایه از رنگ‌های سری هایلایت استفاده می‌کنیم. رو پایه 7 تا 8 دکلوره از رنگ‌های سوپر پلاتینه دودی، نقره‌ای و طبیعی هر سه به یک میزان با اکسیدان 3% ترکیب می‌کنیم و روی موی نمدار می‌ذاریم. بچه‌ها حواستون باشه که حتما موهاتون باید نمدار باشه. و بعد از مکث چند دقیقه‌ای مو رو چک می‌کنیم. زمانی که به صورت چشمی مشاهده کردین که همه رفله های زرد و نارنجی از بین رفته، شما میتونین دیگه الان مو رو آب کشی کنین. بعد از آب کشی مو و خشک کردن مو ببینید که چه